درود دوستان، شما در کانال مشتی تاجیکی قرار دارید و این کانال برای تمام پارسی زبان‌های دنیا. دوستان، 23 اکتبر تقریبا بعد 10 هفته، انیقترش بعد 10 روز در دبی لیگ ACA یک مسابقه بزرگ برگزار میکند و در این مسابقه من یگان ورزشگری تاجیک را ندیدم، یگان کس را. حالا که در لیگ ACA وقتی که در روسیه، در مسکو، سنت پترزبورگ، در استانا، در قزاقستان می شود، همه تاجیکان رو اونجا دعوت میکنن که چون که تاجیک ها خیلی پرشوق و با قول روسو فناتیشنه ورزشگرای خود را دستگیری میکنند و مردم رو جلب میکنند به این مسابقه ها. ولی در دبی من یگان ورزشگری تاجیک رو ندیدم. این کمتر علم آور است، چون که و تاجیکا رو در روسیه یا که در مثلا آسیای میانه استفاده میبرند، ولی در دبی که ACA میشود این رو تمام دنیا تماشا میکند. این رو نه تنها آسیای میانه یا که روسیه، تمام دنیا، چون که اونجا رو همون پخش مستقیم رو میفروشند و تمام دنیا این رو تماشا میکند. و من چند بار گفتم که ورزشگر این مملکتی خود رو در همونجا چی میکند، پیشکش میکند و از روی ورزشگر میشناسند که این از تاجیکستان است. و برای من علم آور است که یگان ورزشگری تاجیک رو در ACA در دبی در کارت نگذاشتند. حالا که در اونجا ورزشگرای ازبکستان، ورزشگرای قرقیزستان، قزاقستان هستند، تمام ورزشگرای آسیای میانه هستند، ولی از تاجیکستان است. دوستان، فکر خود رو در این نویسید که اگر که مثلا من راضی نیستم که ورزشگرای تاجیکا در ACA در دبی نیستند، چون که ما میخواهیم که ورزشگرای تاجیکستان باشند و دنیا ورزشگرای تاجیکستان را شناسند. این خیلی مهم است، خیلی مهم است برای ورزشگرای، برای مردم تاجیکستان، برای تاجیکستان رو و جهانیان شناس کردن. دوستان، فکر خود را در این بابت نویسید و حتما این رو اگر کدومه که میتونه با اصلا بدایف در اینستاگرامش یا که در نمیدونم در یگان یوتیوب کانالش بفرستد، چون که آن بیند برای چی مردم تاجیک از ACA در این حالت ناراضی میشوند. دوستان، در کانال مشتی تاجیکی ابونه شوید و من حتما خبرهای خوش رو به شما میرسونم. خدا یارو یاورتان بود.